خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنی. خب دوستان، تو این ویدیو دیگه قرار هستش که مبحث موجودات سایه رو فاینالایز کنیم. یه سری نکات تکمیلی رو در حوزه پروازگران ارائه می‌کنیم خدمتتون و به یه سری پرسش و پاسخ‌های اجمالی می‌پردازیم. با ما همراه باشید. تونالی که با تکانش‌ها بزرگ و کوچیک میشه آیا همون پیله تخم مرغی شکله؟ سوال کلا مبهمه. ببینید پیله تخم مرغی همون شاکله انرژی ما هستش. تونال در واقع میشود بدن ما. تونال ما میشه کالبد فیزیکی ما. و به طور کلی جزیره تونال منظور دقت اوله، یعنی همین جهانی که درش هستیم. با تکانش‌های بزرگ تونال کوچیک میشه. بله، مثلا ترس و امثال این احساسات تونال رو کوچیک میکنه. اما خب آیا منظورتون اینه که بگیم اون واسطه کوچک شدن تونال یک موجود بیگانه است؟ که بله میتونه باشه، چرا که نه. وقتی ما میگیم ترس انرژی هستش که توسط یک تیپ از غیر ارگانیک ها مصرف میشه دیگه. بنابراین وقتی شما میترسید قطعا پای یک سری موجودات غیر ارگانیک در میونه. بکه های رنگی به خصوص نارنجی ربطی به این پروازگرها دارن؟ نه، ممکنه به خاطر سلول های چشمتون باشه. اما توی حالت مراقبه که رنگ های مختلف میبینید اونا فرق دارن. اونها هر نوع انرژی میتونن باشن. من در حالت مراقبه این حالت چشمک زنی که گفتین رو تجربه کردم، پس میشه گفت علتش این بوده. تو حالت مراقبه هم واضح هستش که پیوندگاه شما وارد ابرآگاهی میشه دیگه به نوعی. یعنی فرکانس آگاهی میره توی ناحیه آلفا تا حدودی نزدیک میشه و اون چیزی که شما میبینید احتمالاً پرش پروازگران به چاکرای تاج شماست که توی حالت پلک زنه. بله، من احساس میکنم هموناست. چرا باید ببینیمشون؟ هیچ بایدی وجود نداره. سالکی که آماده هست و انرژی کافی داره برای تحقق این یافته بینندگان کهن میتونه بره چه کارشون کنه، یک بار برای همیشه به این نتیجه برسه که چنین واقعیت انرژی مندی وجود داره و اونها هم موجوداتی هستن که در یک بعد دیگه توامان با ما مشغول حیات هستن. آیا این کمک میکنه که نتونند ازمون ارتزاق کنن؟ به هیچ وجه. اینو جلسه پیش هم توضیح دادیم. اتفاقا وقتی که شما پروازگر رو رصد میکنید پتانسیل مکش انرژی شما رو ارتقا میده. یعنی شما در دسترس پروازگر قرار میگیرید دیگه. اونها هم آگاهن، میفهمند که شما میدانید که الان اونها به عنوان انرژی خوان هستن. بنابراین استراتژیشون رو آپدیت هم خواهند کرد که آگاهی شما رو بیشتر به دام بندازن. راهکار مقابله با پروازگر کماکان در یک کلام انضباطه. آیا میشه نیروی پروازگران را در مبارزه از آن خود کرد؟ کماکان به هیچ وجه. حتی فکرش هم نکنید. سایر متفق ها میشه. پروازگران طیفی از غیر ارگانیک ها هستند که هیچ عطیه‌ای برای ما ندارند الا همون قضیه خردی که به اجداد ما دادن و الان ما هم داریم به زور پیش میگیریمش. یعنی این سرنوشت ماست. میدونی یه جورایی تقدیر ما. نمیتونیم دیگه این منطق رو دور بزنیم تا زمانی که این تونال رو داریم. این سوال قشنگ بود. خیلی خب، بذارید من بس رو جمع‌بندی کنم. بقیه سوالاتتون رو میتونیم زیر همین ویدیو کامنت کنید. بچه‌ها کماکان بگم به عنوان نکته، دیدن پروازگر در حالت سکوت محض یا رویابینی به سالکی که کمین و شکار بلد نیست به هیچ وجه توصیه نمیشه. به هیچ وجه. مثل اون داستان کارلوس دیگه توی بخش دوم خوانش جلسه پیش ما بود که ما به عهده خودتون دیگه گذاشتیم. ممکنه شما رو دچار تشنج بکنه. در واقع تو اون حالت ادراک احتمالاً شما با یک یا چند تا متجاوز شکارخوار ابرگون، دودمانند، گلفرم بیشکل و اینا وارد نبرد خواهید شد. چرا؟ چون گفتیم فرکانس میاد پایین دیگه. گفتگوی درون اینا پشت سر هم نیست تون پرش کنه. 4-5 تا مثلا اطرافتون هستن پرسه میزنن، اون 4-5 تا دیگه کمین کننده و شکارچیان. اگر شما استاکینگ بلد نباشید ممکنه شما رو دچار حملات هیستریک کنن و اصلا تشنج کنید. مثل مورد کارلوس کاستاندا دیگه، تب شدیدی کرده بود، دون خوانی رو انداخت تو آب و ارزم به خدمتت. از این موارد ممکنه به آگاهی انرژتیک شما لطمه بزنه، بیمارتون کنه و از این دست. یادم میاد که همون کتاب کرانه فعال بیکرانگی بود که کارلوس میگفتش که یه پروازگری رو دیدم یه جا ثابت وایساده بود، بعد یک جهش 15 متری انجام داد و من زهره ترک شدم. یعنی کاملا
باز شدم. این باز شدن مراد شکافته شدن مرکز اراده است. یه نکته هم خدمتتون بگم، ممکنه کسایی که به سمت مشاهده پروازگر میرن شکاف ارادهشون باز شه. برای بستن شکاف اراده یه راهکار بهتون بگم همینجا. وقتی که مواجه میشید با پروازگر شکارچی، غیر از حالا اون موردی که جلسه پیش باز گفتم که کف دست رو به هم بزنید و بسایید و بعد بذارید لای پاهاتون، همون فکر بکنم دون خوان گفته بود دیگه، آره، نزدیک چاکرای ریشه تونالتون رو بزرگ بکنه، چون شما توی اون فرکانس قرار میگیرید یه جورایی تونال کوچیک میشه دیگه. دوباره باید تونال رو بزرگ بکنید، بذارید توی مرکز اول انرژیتون، اون میزان انرژی که با دستتون گردآوری میکنید و شارژش میکنید تا دوباره تونالتون بزرگ شه، شکاف آروم آروم خود به خود بسته میشه. اما غیر از این فکر کنم یه کتاب یادم نیست کجا بود، دونخوان میگه شما باید مرکز بدنتون رو به دقت پیدا کنید که معمولا حالا زیر ناپه. مرکز بدن همون مرکز اراده است دیگه، منطبق بر مرکز کالبد انرژی. بعد با انگشتایی که به هم چسبیده اند روی این نقطه رو به طور کامل و محکم فشار بدید، در عین اینکه تنفس 3 مرحله‌ای انجام میدید. تنفس 3 مرحله‌ای رو قبلا نگفتم بچه‌ها، نه؟ پس تا اینجا بچه‌ها یادتون باشه همیشه مرکز دقیق بدنتون رو بدونید کجاست. مثلا اندازه بگیرید، متر کنید قشنگ. ارتفاع رو تقسیم بر 2، عرض بدنتون هم تقسیم بر 2. وسطشون نقطه تلاقیش میشه مرکز بدن. این نقطه‌ای هستش که اراده شما پرتوها رو به بیرون ساطع میکنه. بچه‌ها اون تنفس 3 مرحله‌ای رو خب حالا میگم. اینم بگم که دیگه تموم شه. ببینید بچه‌ها یک دم فروبری عمیق انجام میدید. یه مکس، بعد بازدم رو در 3 مرحله متوالی با حبس موقتی نفس لابلاشون انجام بدید. این حرکت رو چند بار تکرار کنید. نهایتاً این فرایند رو معکوس کنید، یعنی استنشاق رو در 3 مرحله با مکس انجام بدید و نهایتاً با بازدم عمیق هوا رو بیرون بدید. فقط هم از راه بینی نفس بکشید، این حرکت رو انجام بدید. مثل این دقت کنید از طریق سلاح تنفسم. حالا برعکس. خسته نباشید. جلسه امشب ما هم به پایان رسید. سوالاتتون رو میتونید مطرح کنید. این که ذهن برای ما نیست و الغای اونها هستش، آیا این دیدن با همون ذهن اتفاق نمیفته؟ این دیدن منظورتون کدام است؟ دیدن با چشمای فیزیکی؟ بله دیگه. در واقع تصویری هستش که از فیلتر پروازگر میگذره. یعنی همون دیدن هم چیزی است که اونها القا کردن. ببین دیدن مستقیم انرژی نه، دیدن مستقیم انرژی اتفاقا حاصل انقطاع حملات این هاست. یعنی وقتی شما کاملا قطع میکنید گفتگوی درونی رو، چاکرای تاج کاملا فعال میشه، شما میشوید یک بیننده که با کل بدنتون میتونید ببینید. اصطلاحا ما میگیم با پیوندگاه شخص میبینه، نه با چشم. دقت بکنید چی میگم. حتی دیدن دقت دوم هم نیست. دیدن دقت دوم با همون چشم سومه. این دیدن با پیوندگاهه. در این حالت آگاهی که بهش میگیم دقت دیدن یا تمرکز سوم، اصلا حمله پروازگر توقف کامل پیدا میکنه. میشود ادراک مستقیم انرژی بدون واسطه تفسیری. دقت بکنی این دقیقاً عین جمله بینندگانه. یعنی ادراک دیگه فیلتر نداره اینجا. بنابراین این میشود ادراک مستقیم هر آنچه که در کیهان هست. انرژی آنگونه که در کیهان جاری است بدون تفسیر بیگانه. اگه منظورتون مشاهده سایه های شکارچی هاست که باید بگم توی فرکانس های آلفا که شما میبینید اینا رو، پیوندگاه شما در ناحیه بین دقت اول و دوم قرار میگیره. یعنی شما به سطحی از دیدن انرژی میرسی که این دیدن ربطی به چشمای فیزیکی نداره. حواستون رو خوب جمع کنید. یعنی شما شکارچیان بیگانه رو با چشم فیزیکی نمیبینید. اوکی؟ بسیار خیلی ممنونم از حمایتاتون که اگر نبود من ادامه نمیدادم. در پناه اقتدار باشید بچه‌ها.